سلام دوستان عزیز، امیدوارم جور و صحتمند باشید و در هر جایی که هستید انشالله خوشحال و موفق باشید. امروز یک ویدیوی بسیار عالی برای شما، یک مجموعه از سابسکرایبر برای شما تهیه کردم و آماده میکنم و حالا طریقه دانلود و استفادهشی برای شما در این ویدیوی خیلی کوتاه توضیح میدم که چطوری دانلود کنید و چه رقم بسازید و چه رقم استفاده کنید. خب اینجا من دانلود کردم و نحوه باز میکنیم. حالا وقتی تازه شما دانلود میکنید چطوری باز کنید و چطوری مثلا جدا جدا ذخیره کنید و بعد استفاده کنید. وقتی دانلود میشه به این شکل است. پوشه شما راست کلیک میزنید، بعد اکسترکت میکنید و از اکسترکت در آوردید پوشش اینجا هست. یک دقیقه که من پیدا کنم. ها اینجاست. خب وقتی این پوشه باز کردید داخلش دوباره اگر بازم اکسترکت نشد بازم اینجا هم راست کلیک میزنید اکسترکت میکنید، بعد به این حالت در میاد و این هم همون تمپلیتش هسته که با نرم افزار معمولا افتر افکت باز میشه و شما باید اینو از حالت به حساب چیز کنید، جدا جدا ذخیره کنید و بعد استفاده کنید. خب ما یه سری باز میکنم. حتما باید نرم افزار افتر افکت روی کامپیوترتون نصب باشد و آشنایی با نرم افزار افتر افکت داشته باشید، در غیر از او نمیتونید از اینها استفاده کنید. وقتی برای اولین بار که باز میشه به این شکل و حالا همه ایشان مثلا باز شده، ببینید بهترین سابسکرایبر بسیار جدید و عالیه. ببینید به این شکل همه ایشان یک جای معمولا و شما اینا رو باید به شکل جدا جدا ذخیره کنید که دوباره بتونید مثلا در روی ویدیوهای خود استفاده کنید. خب برای این کار باید چیکار کنید؟ بیایید در قسمت فاینال کامپوزیشن و یکی یکی اینا را ذخیره کنید. من تا اینجا رو ذخیره کردم و این شماره 5 الان دبل کلیک کنید روشی. وقتی دبل کلیک کنید اینجا پلی که بزنید معمولا نمایش میدم، به این شکل حاضر میشه. شما را میتونید ذخیره کنید. خیلی عالی است، درسته؟ خب چطوری ذخیره کنیم؟ همین ساده. شما دیگه نیازی نیست که مثلا کدام کار کنید. من روی این کامپوزیشن میزنید add to render queue. وقتی اینو زدید اینجا باید دقت کنید روی best setting میرید. این best setting باید best باشد. اوکی میزنید و تو قسمت پایینیشی در اینجا خیلی توجه کنید. قسمت AVI نباید باشد. کویک تایم بزنید. وقتی کویک تایم زدید در قسمت RGB خیلی دقت کنید، باید RGB پلاس الفا باشد که بعدا بتونیم در نرم افزار پرمیر قابل استفاده باشد. وقتی اینو زدید اوکی بزنید و در اینجا هم مسیرش رو انتخاب کنید، در کجا ذخیره میکنید. گفتم من اینایش ذخیره کردم و این شماره 5 شه. اینجا همون اسمش رو انتخاب میکنیم، اوکی میزنیم. بعد رندرش هم بستگی به مون کامپیوتر رم و به حساب گرافیک شما دارد و میزنید رندر و این شروع میکنه به رندر کردن. درسته؟ به این حالت. این خیلی آسان و خیلی هم سریع. اگر دوست داشتید حتما کانال ما سابسکرایب کنید. من از این گونه ابزارها زیاد برای شما آپلود میکنم و لینک دانلودش هم بعدا کامنت کنید یا ایمیل کنید یا در صفحات فیسبوک اینستاگرام ما را فالو کنید. من برای شما اینا را مجانی و برای شما در اختیار شما دوستان عزیز قرار میدهم.
وقتی انجام شد، مثلا فرض کنیم ما را ذخیره کردیم، درسته؟ چطوری ازش استفاده میکنیم؟ میم پریمیر، معمولا ما از پریمیر استفاده میکنیم. پریمیر باز میکنیم. وقتی پریمیر باز کردید صبر کنید تا پریمیر باز بشه کاملا. وقتی پریمیر باز شد نیو پروژکت میزنید، حالا اسمش هر شما دوست داشتید انتخاب میکنید. ما حالا فقط سریع نحوه استفاده اینو انجام میدم. خب میرم یک ویدیو مثلا ایمپورت میکنم اینجا. خب یک ویدیو ایمپورت میکنم که چطوری مثلا از این نرم افزار بتونیم استفاده کنیم. مثلا من یک ویدیو سریع ایمپورت کنم. خب فرض کن من این ویدیو را آپلود رو میذاریم اینجا، درسته؟ کم بزرگش کنم، پلیش میکنم برایتون. ببینید یک ویدیوی تمپلیت هست. حالا میریم سابسکرایبر آپلود میکنیم. سابسکرایب میریم تو قسمت کجا بود، اینجا ذخیره کردم، هر کجا که شما ذخیره کرده بودید تو این قسمت، تو قسمت همون شماره 54 ما یکش از اینا رو باز میکنیم. ببینید همونجا که ما هم بگردن رویشی این استفاده قابل پخش است. خب حالا اگر شما پلی کنید اینجا دیده میشه و باید یک سری تنظیمات هم اینجا انجام بدید. مثلا فرض کنید این ویدیو یوتوبی شماست. خب درست این شکل. خب این سایزش بزرگه، روی این از این کلیک مونه، من در قسمت پوزیشن شی کوچیک مونه، میارم پایین، درسته؟ در این اندازه و خواستم بادم کوچیک میکنه که زیاد چیز نباشه، مثلا بیشه. درست شد؟ بله، این شکل ازش استفاده میکنید و لذت ببرید. امیدوارم که این برای شما جالب بوده باشد و عالی بوده باشد و اگر از این گزینه ها، از این ابزارها زیاد دوست داشتید حتما کانال بنده را سابسکرایب کنید و فرند باشید با من و در صفحات مجانی هم اگر فالو کردید حتما فالو کنید و هر از این نرم افزارها ما هفته یک بار دو بار ویدیوهای آموزشی پرامیر، افتر افکت و غیره برای یوتیوب آپلود میکنم و در اختیار شما دوستای عزیز قرار میدهم. امیدوارم لذت برده باشید و تا ویدیوی دیگر شما را به خدای مهربان میسپارم. See you.